چی داری میبینی؟ دارم میبینم که من چقدر ثروتمندم. خلوچل. جدی میگم. وقتی حس میکنم پول تو جیبم کمه، کیف پولمو در میارم و عکس تو رو نگاه میکنم. بعدش تو یه لحظه ثروتمند میشم. به خاطر اون گردنبنده؟ نه، همینجوری فکر کردم، ولی باید قیمتشو بفهمیم دیگه. باید 80-90 تایی باشه. تو هم گفتی خودت 38,000 تا داری، آره؟ آره. پس دیگه میمونه 50-60,000 تا. خیلیه نه؟ 2 تا حقوق منه. خب بگو حالا چیکار کنی؟ ساکت بگیر و بخواب. فکر کنم هنوز بیداری یا؟ آخه چطوری بخوابی؟ چه حسی بهت دست میده از اینکه شوهرت نمیتونه حتی یه گردنبند معمولی برات بخره؟ راستشو بگم، من بیشتر از تو دلم میخوادش. خواهشم بخواب. من خوابم نمیاد. آخه دلم خیلی گرفته مهوش. چی بگم آخه؟ دلم میخواد همه گردنبندای دنیا رو بخرم و بریزم به پات. داری به هم توهین میکنی. توهین؟ این چه حرفیه میزنی؟ من دارم از خجالت آب میشم. آخه من کی گفتم اونو برام بخری هان؟ همینطوری فقط خوشم اومد ازش. گفتم یه روز میخرمش. اگرم نه که نمیمیرم. بسه بخواب دیگه. صبح باید بری اداره. همیشه دوشنبه ها دیر میکنی. دلت برای بدبختی من میسوزه؟ بیا بازی فکری به کلت زد؟ اصلا اینطوری نیست عزیز من. تو هر اوضاعی داشته باشی من بازم خوشبختم. دوست دارم. منم دوست دارم. بخواب. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.